خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در جلسه قبل در رابطه با اثبات معاد یک سلسله نکاتی محضر عزیزان مطرح گردید. اصل این که اعتقاد به معاد هیچ گونه محظور عقلی منافاتی با قواعد مسلم عقلی از قبیل اجتماع نقیضین و امثال اینها ندارد. به علاوه کسانی که استبعاد کرده اند در وقوع معاد با استفاده از آیات قرآنی استبعاد کسانی که منکر معاد بودند هم دفع شد و در پایان اشاره شد که برای اثبات معاد از دو راه عقل و نقل اقامه دلیل شده است که با توجه به سطح متوسط این سلسله دروس و بنا به علل دیگر ما رجحان دادیم که از طریق نقل و با توجه به تسالم ادیان آسمانی بر وقوع معاد به همین ادله اکتفا نماییم. لذا با توجه به این که از نظر قرآن و از نظر روایات وقوع معاد امر قطعی هست و مخبر صادق از وقوع معاد خبر داده است، نیازمندی به دلیل عقلی نیستیم. در این درس با استعانت از خداوند متعال یک سلسله اشکالات را که منکرین معاد مطرح کرده اند، مهمترین این اشکالات را محضر شما عزیزان مطرح می کنم و سپس کوشش می شود که در حد این سلسله دروس به اشکالات مطرح شده پاسخ گوییم. مقدمتاً ذکر این نکته لازم هست که اشکالاتی که در این درس مطرح می شود غالباً این اشکالات ناظر به معاد جسمانی هست، در این که آیا کیفیت معاد جسمانی هست یا روحانی خودش محل اختلاف نظر هست، ولی نظر حق چیزی که قاطبه علمای اسلام به آن معتقد هستند همان معاد جسمانی هست. لذا با توجه به مبنای معاد جسمانی شایسته هست که این اشکالات را بررسی نماییم. اولین اشکالی که اینجا مطرح شده است اشکال معروف است به عنوان اعاده معدوم. یک قاعده است در علم فلسفه و این قاعده در جای خود ثابت شده است و قابل قبول هم هست که اعاده معدوم از نظر عقلی محال هست. برای اینکه تا حدود اشکال روشن بشود بد نیست که این دو کلمه رو بشکافیم. خود این قاعده مرکب از دو کلمه هست، یک اعاده و دیگری هم معدوم یا اعدام کردن. وقتی گفته می شود چیز اعدام شده است، مقصود از اعدام شدن
گاهی نیستی و فنای محض هست. این یک کاربرد این واژه هست. در موارد به تحلیل شدن مرکبات و تجزیه یافتن مرکبات هم، یعنی اگر موجود مرکب تحلیل بشود از حالت ترکیب خارج بشود هم اعدام اطلاق می شود. همچنانی که اگر گاهی صورت چیزی به صورت دیگر تبدیل بشود، مثل این که چوب از حالتی به حالت بعدی فرض کن به حالت دروازه بودن تبدیل بشود، یا احیانا چیزی موجود بود از نظر ما و شما حساً غائب بشود. در همه این موارد کلمه اعدام و معدوم و مشتقات این کلمه ممکن است استعمال شود. اما وقتی گفته می شود اعاده، مقصود از اعاده گاهی عودت عین وجود اول هست که چیزی از بین برود بعد عین همان وجود برگردد. گاهی وقتی گفته می شود اعاده معدوم، مقصود اعاده نوعی هست که مقصود از اعاده نوعی یعنی مثل وجود اول دوباره برگردد و زنده شود. در این قاعده عقلی فلسفی وقتی گفته می شود اعاده معدوم محال هست، مقصودشون از اعاده همون اعاده شخصی هست. یعنی وقتی چیز از بین رفت 100% فانی شد، حالا خود اون چیز با تمام خصوصیات از جمله با لحاظ قید زمانش اگر بخواهد برگردد محال است. همچنانی که مقصود از اعدام یا معدوم هم همون معدوم به معنای اول هست، یعنی فانی شدن، نیست شدن و از بین رفتن 100% یک چیز. پس این که اعاده معدوم محال هست قاعده قابل قبول و متقن هست و مقصود این هست که اگر یک چیزی 100% فانی شد، نیست شد و از بین رفت، برگشت خود اون چیز دقیقاً با لحاظ تمام خصوصیاتش از جمله زمان اون چیز همچو اعاده امکان ندارد. برخی مستشکلین و یا منکرین معاد تصور کرده اند که اعتقاد به معاد جسمانی، این که ما انسان ها بمیریم در روز قیامت به امر خداوند متعال زنده شویم و برگردیم به حیات، اعتقاد به معاد جسمانی مصداق اعاده معدوم هست. اعاده معدوم محال هست، پس نمیتوان معتقد به معاد جسمانی شد. ولی حقیقتش این هست که خود این اشکال از جهات قابل دفع هست. اولین نکته در قاعده اعاده معدوم، اون نکته اصلی و هسته مرکزی دلیل وجود شخصی یک چیز هست، حفظ تمام ابعاد یک موجود از جمله ابعاد زمانی یک موجود هست. مثلا اگر چیزی در روز پنجشنبه باشد، نمیتوان در روز شنبه مثل اون چیز را دوباره ایجاد کرد، به دلیل اینکه یکی از خصوصیات اون چیز همون پنجشنبه بودن بود و روز پنجشنبه خود روز پنجشنبه دیگر امکان تکرار ندارد. اما وقتی ما در معاد جسمانی معتقد هستیم که موجود برمیگردد، انسانها دوباره زنده می شود، مقصود اعاده اون موجود با تمام خصوصیاتش نیست، خود همون هست، تمام خصوصیات را دارد جز ابعاد زمانی. بنابراین در حقیقت در معاد جسمانی وقتی انسان ها زنده می شود، خود همین انسان هست، همین شخص هست، وجود او خود همین وجود هست، اگرچه تفاوت‌های جزئی مثل عوارض زمان و مکان ممکن است محفوظ نباشد. تا این حد تفاوت در عینیت و پیوستگی وجود ضربه نمیزند. این یک نکته. نکته دیگری که مهمتر از این جهت هست این است که در معاد دو بعد دارد، هم بعد جسمانی دارد و هم بعد روحانی دارد. مقوم وجود انسان، اونی که شخصیت حقیقی انسان را تشکیل میدهد، روح انسان هست.
روح انسان اصلا نمرده است تا بگوییم دوباره برگشته است. روح انسان یک حرکت مستمر، یک زندگی مستمر دارد. از این عالم وقتی منتقل شد به عالم آخرت در حقیقت نمرده است تا در روز قیامت بگوییم اعاده معدوم هست. روح انسان با اذن و اراده خداوند متعال از روزی که موجود می شود دیگر برای همیشه موجود خواهد بود. بنابراین یک وجود مستمر و پیوسته هست و در حقیقت عذاب اخروی، نعمتهای اخروی، لذت و آلام اخروی همگی بر اساس روح انسان و بر محور روح انسان میچرخد. پس بنابراین با توجه به اینکه روح انسان هسته مرکزی شخصیت انسان را تشکیل میدهد و بدن حالت ابزار را دارد، پس نمیتوان معاد جسمانی را مصداق قاعده اعاده معدوم دانست. این دومین نکته است که در پاسخ این اشکال باید مد نظر قرار داد. سومین نکته ای که باز اینجا قابل تأمل هست این است که در قاعده اعاده معدوم عرض شد که مراد از معدوم یا اعدام مراد این است که یک شی کاملا از بین برود، فانی بشود، نیست بشود، در حالی که در خصوص جسم انسان نهایتش این است که متلاشی می شود. جسم انسان دچار تغییر و تبدیل می شود، نه اینکه جسم انسان 100% از بین برود، بله هیئت ترکیبی انسان، این حالتی که ما انسان ها داریم به مرور زمان پوسیده می شود، از بین می رود، ولی نمی توان معتقد شد که ذره ذره جسم انسان 100% از بین رفته است. پس بنابراین در پاسخ به اشکال اعاده معدوم مهمترین جواب ما همون تکیه بر روح انسان هست که روح انسان موجود است مستمر، از این نشأه به نشأه دیگر منتقل می شود. از باب تشبیه معقول به محسوس مثل ولادت طفل را در نظر بگیریم که وقتی طفل از عالم رحم به این دنیا پا می گذارد به هیچ عنوان به معنای مردن نیست. زندگی او مستمر هست، وحدت وجود او محفوظ هست، پیوستگی شخصیت طفل محفوظ هست، در نتیجه هیچ گونه مشکل از این جهت وجود نخواهد داشت. وقتی قرآن کریم را مراجعه بکنیم، در قرآن کریم احیانا از وجود اخروی انسان تعبیر به مثل شده است. در سوره مبارکه اسراء آیه 99 می‌فرماید اولم یروا ان الله الذی خلق السماوات والارض قادر علی ان یخلق مثلهم. خدای که آسمان ها و زمین را آفریده است میتواند که در روز قیامت و در نشأه دیگر مثل انسان را بیافریند، که این مثل در حقیقت هم عین انسان دنیا هست و هم مثلش هست از باب وحدت نوعی. در هر صورت قدر متیقن این هست، مقتضای عدالت الهی این هست، مقتضای معاد باوری این هست که اون وجود اخروی باید استمرار و پیوستگی اش با این وجود محفوظ باشد تا در نتیجه بتوان ثواب و عقاب و بهشت و جهنم را بر اساس اون توجیه کرد. در آیه دیگر قرآن کریم در سوره مبارکه نساء آیه 56 می‌فرماید ان الذين كفروا بآیاتنا سوف نصلیهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب ان الله کان عزیزا حکیما. که وقتی کافران وارد آتش میشوند و پوستشون در آتش میسوزد و در نتیجه این سوختن بریان میگردد و از بین میرود، قرآن کریم میفرماید بدلناهم جلودا غیرها، ما در جای این پوست دیگری قرار میدهیم که در حقیقت زمینه و محل عذاب باشد. پس میبینیم که گاهی از پوست انسان، از وجود انسان یعنی جسم انسان در عالم آخرت قرآن کریم تعبیر به مثل میکند، گاهی تعبیر به غیر میکند
که همگی اینها هیچ گونه منافاتی با اون حفظ وحدت شخصیت انسان ندارد، خصوصا که اساس شخصیت انسان را روح تشکیل می دهد، اونی که احساس درد می کند، اونی که احساس رنج می کند، اونی که از نعمتها لذت می برد و حیات و سعادت در حقیقت مال روح انسان هست. لذا از منظر قرآن کریم هم این نکته قابل تأمل هست و شایان توجه هست. در هر صورت اشکال اعاده معدوم یا قاعده استحاله اعاده معدوم هیچ گونه ربطی به معاد ندارد. در همین راستا روایت جالبی است که در بهارالانوار جلد 7 صفحه 39 مناظره را میان آقای امام صادق علیه السلام و ابن ابی العوجا که خودش مطابق این روایات ملحد بوده است، منکر معاد بوده است، اینجا این روایت نقل میکند. اشکال ابن ابی العوجا هم ناظر به همین آیه شریفه هست که سوالشون این هست که اون پست اول با توجه به این که مربوط به خود انسان هست گناه کرده است، پس امکان دارد عذاب بشود، اما اون پست دوم، سوم و چهارمی که خدای انسان در جای پست اول قرار میدهد، فما ذنب الغیر، پست دوم، سوم، چهارم چه گناهی دارد که خدای سبحان اونها را عذاب میکند؟ امام علیه السلام برای تقریب به ذهن و برای حل شدن مطلب به ایشون اینجوری جواب میفرماید که ویحک هی و هی غیرها، پست دوم، سوم، چهارم همون پست هست، همون شخص هست، مال همون شخص هست، در عین حال از غیر اون شخص هم هست. ابن ابی العوجا از امام علیه السلام سوال میکند اعقلنی هذا القول، این جمله را برای من توضیح بدهید، مسئله برایم حل نشد. امام صادق علیه السلام در ادامه میفرماید شما نگاه بکنید به یک کسی اگر خشت در دستش باشد، بعد این خشت را زیر آب باران بگیرد یا آب برزد تبدیل به گلولایی بکند، بعد از اینکه تبدیل به گل کرد اگر دوباره در قالب برزد و خشت بسازد، امام علیه السلام میفرماید این خشت دوم هم عین خشت اول هست و هم غیر خشت اول هست. در هر صورت میتوان گفت که این خشت دوم ادامه همان خشت اول و خود همان خشت اول هست. در هر صورت اونی که مسلم هست تا زمانی که جسم در کنار روح قرار نگیرد، جسم به ما و جسم با توجه به اینکه فاقد حیات هست، فاقد شعور در مرحله اعلا هست، احساس رنج و علم، احساس لذت و امثال اینها در جسم خالی معنا و مفهوم ندارد. لذا هسته مرکزی شخصیت انسان و اون شخصیت واقعی انسان همون روح انسان هست. اون است که در هر جای وجود داشته باشد لذتها را میفهمد، همچنانی که از رنج و عذاب رنج میبرد. بنابراین با توجه به مجموعه این نکات امید است که شبهه یا اشکال قاعده محال بودن اعاده معدوم تا حدودی برای عزیزان حل شده باشد. دومین اشکالی که در حوزه معاد جسمانی مطرح شده است باز اشکال معروفی آکل و مأکول هست. بر اساس شبهه آکل و مأکول وقت ما انسان ها میمیریم طبیعی هست که بعد از مدتی بدن ما پوسیده می شود، از بین می رود و در اثر چرخه حیات ممکن است اجزای بدن ما، بلکه قطعی هست که اجزای بدن ما جزء اجزای بدن سایر موجودات قرار می گیرد. معلوم نیست که زمین با اراده خدای سبحان این جسم ما و شما را در کدام موجود دیگر قرار می دهد.
جزء وجود کدام انسان دیگر خواهیم شد. در هر صورت نکته مهم این هست که در عالم آخرت بدون شک انسانها درجات یکسان ندارند. حتی اگر همگی بهشتی هم باشند، بالاخره بهشتیان هم درجات و مراتب دارند. در عین حال ممکن است بعضی بهشتی باشد، بعضی جهنمی باشد. اگر مجموعه این مقدمات را در نظر بگیریم، در قیامت اگر خود این جسم بخواهد زنده بشود، این جسم متعلق به کدام روح خواهد شد؟ آیا اون روحی که در بهشت هست یا روحی که در جهنم هست؟ یا اگر در بهشت هست ممکن است مرتبه اعلا باشد، ممکن است مرتبه ادنا باشد. به مرور زمان و در طی اعصار و قرون جسم واحد در خدمت و به عنوان ابزار روح‌های متعدد بوده است. با توجه به این حالت شبهه آکل و معکول مطرح می شود که چجور با توجه به چرخه حیات و چرخش حیات انسانها و جسم انسان می توان پیوستگی شخصیت را حفظ کرد و معتقد به مواد جسمانی شد. در پاسخ به این سوال نکته‌ای را که اینجا مطرح کرده اند امروزه از نظر علمی تا حدود ثابت شده است که سلول‌های بدن انسان که خودش ژن‌های دارد، گفته می شود بر اساس نظر علما و دانشمندان که تمام خواص و آثار جسم در اون ژن‌ها محفوظ هست. لذا ممکن است که در روز قیامت وقتی این ژن‌ها این قابلیت را داشته باشد، عین همون جسم با تمام اون خصوصیات به وجود بیاید و به عنوان ابزار و مرکب روح انسان قرار بگیرد. در هر صورت نکته مهم اینجا این هست که اگر فرضاً از نظر علمی نتوانیم ما 100% این جهت را هم توجه بکنیم، علم ما انسان‌ها محدود هست. اونی که مهم هست این جهت هست که قوام شخصیت انسان بر روح انسان هست، جسم به عنوان ابزار در کنار روح هست و در خدمت روح انسان هست. لذا اگر تفاوت‌های جزئی در جسم هم باشد، هیچ گونه لطمه به وحدت شخصیت انسان نمیزند. در همین دنیا هم بر اساس باور دانشمندان و تحلیل و نظری که امروز میدهند، در طول عمر چند بار ممکن است جسم انسان و اجزای بدن انسان عوض بشود، پوست انسان عوض بشود، در حالی که پیوستگی شخصیت، وحدت وجود انسان در طول عمرش محفوظ هست. بنابراین اونی که وحدت بخش است، اونی که شخصیت انسان را شخصیت میبخشد، روح انسان هست که برای همیشه هست و خواهد بود. گاهی احیانا در همین راستای شبهه آکل و معکول یک اشکال جدید مطرح می شود. می گویند با توجه به این که عین جسم انسان در عالم اعادهش امکان ندارد، در عالم آخرت عین جسم انسان امکان اعادهش نیست، و با توجه به این که عذاب و عقاب اخروی و ثواب عالم آخرت ناظر به عالم دنیا هست، بنابراین با عدالت خدای سبحان سازگاری ندارد که جسم دیگر را غیر از این جسم دنیوی عذاب بکند. که این اشکال در حقیقت چیز تازه‌ای نیست. در لابلای همین نکات محضر شما عرض شد که جسم به ما هو جسم فاقد روح نه نعمت را میفهمد، نه عذاب را درک میکند، نه از رنجها رنج میبرد. وقتی جسم در کنار روح قرار بگیرد، اون زمان است که ممکن است عذاب، نعمت و امثال اینها را بفهمد. در عالم آخرت هم خدای سبحان خودش بر اساس حکمتش، بر اساس عدالتش، نشأه‌ای که آخرت هست جور هست که 100% عین عدالت خدای سبحان خواهد بود. در هر صورت خدای سبحان جسم را به عنوان مرکب روح در کنار روح قرار میدهد. اونی که محور عذاب هست، اونی که محور نعمت ها هست، همون روح ما انسان ها خواهد بود. پس اشکال آکل و معکول یا شبهه آکل و معکول هم هیچ گونه مشکلی در معاد جسمانی خلق نمی کند.
در پایان این دوتا اشکال این نکته را بار دیگر به محضر شما عزیزان عرض میکنم که تفاصیل عالم آخرت و قیامت حقیقتش این هست که فقط از طریق آیات و روایات قابل استفاده هست. قضاوت قطعی برای عقل انسان تا حدودی مشکل هست. لذا با توجه به ماهیت اون نشأه، با توجه به تفاوت‌هایی که نظام آخرت با نظام دنیا دارد، لذا ممکن است حقایق اونجا کشف گردد، شرایطی اونجا باشد که از دید ما و شما امروز قابل درک و تحلیل نباشد. اشکال دیگری که اینجا در خصوص عالم آخرت مطرح کرده اند به عنوان معاد جسمانی، عدم قابلیت بدن برای حیات مجدد هست. اشکال را اینجوری مطرح کردن که در این عالم برای این که بدن انسان رشد بکند، برای این که بدن انسان واقعا حیات داشته باشد، یک سلسله شرایط لازم هست. بدن اگر حالت ترکیبش را از دست بدهد و از بین برود، هیچ گونه قابلیتی ندارد. ما و شما حساً میبینیم که در این عالم وقت انسان میبرد، جسدش وقت در قبر قرار گرفت از بین میرود، پوسیده میشود. پس جسم با این حالت دیگر قابلیت اعاده حیات در اون نیست. همچنانی که جسم در این حالت نمیتواند هیچ گونه منشأ حرکت و حیات در این دنیا باشد. مثلا اگر نطفه را در رحم مادر در نظر بگیریم، برای اینکه نطفه تبدیل به انسان کامل بشود یک سلسله شرایط لازم هست، شرایط خاصی که موجود زنده و بدن در حال ترکیب دارد. اون وقت انسان بعد از مردن که بدنش کاملا پوسیده شده است، آیا قابلیت اعاده بازگشت به حیات را خواهد داشت؟ در پاسخ به این سوال میتوان اینجوری عرض کرد که قضاوت ما بر اساس نظام مشهود هست. این عالم را ما میبینیم، اسباب و مسبباتی که خود ما میشناسیم و میفهمیم، بر این اساس است که ما قضاوت میکنیم. بسیار از اسباب و مسببات دیگر هست که از حوزه حس و علم بشر بیرون هست. بسیار از اسباب و مسبباتی بوده است که در گذشته نه چندان دور از حس بشر، از قلمرو علم بشر بیرون بود، ولی بشر امروز میفهمد. امروزه میبینیم که نطفه احیانا در خارج رحم هم تبدیل به انسان میشود. در عالم حیوانات هم تغییرات و شرایط دیگری به وجود آمده است. بنابراین احاطه 100% نسبت به اسباب و مسببات عالم آخرت، اون هم با مقیاس محدود این عالم امکان ندارد. در هر صورت اینها مهمترین اشکالاتی بود که در خصوص مواد جسمانی مطرح شده است و امیدوارم که تا حدودی به این اشکالات برای شما عزیزان پاسخ گفته باشم. تا اینجا اصل مسئله معاد به اثبات میرسد. بعد از اثبات اصل معاد، دومین سؤالی که اینجا مطرح می شود کیفیت معاد هست. آیا واقعا معاد روحانی هست یا جسمانی؟ اگر معاد جسمانی هست، آیا دقیقا مثل جسم طبیعی هست، جسم همین دنیا هست، یا نه جسمی که در عالم آخرت هست جسم لطیف و رقیق هست؟ در میان علمای اسلام در پاسخ به این سؤال اختلاف نظر مشاهده می شود، ولی عرض شد که قاطبه علمای اسلام و مقتضای آیات و روایات این است که معاد جسمانی هست، اون هم با همین جسم طبیعی دنیوی 100%. لذا هست که اگر عزیزان بخواهند در این جهت تحقیقات بیشتر داشته باشند، می توانند در کتاب الهیات آیت الله سبحانی اونجا مراجعه داشته باشند که بحث‌های خوبی در جلد 4 ایشون داشته است. در هر صورت از نظر علمای اسلام معاد جسمانی تقریبا مثل اصل معاد قطعی هست. مرحوم شیخ جعفر کاشف الغطا در جلد 1 صفحه 5 کتاب کشف الغطا که در اصول اعتقادات هست، مقدمه کتاب،
ایشون اینجوری میفرمایند که المبحث الثالث فی المعاد الجسمانی و یجب العلم بانه تعالی یعید الابدان بعد الخراب و یرجع هیئتها الاولى بعد ان صارت الى التراب و یحل بها الارواح على نحو ما کانت و یضمها الیها بعد من فصلت و بانت. مرحوم علامه مجلسی در بهار الانوار جلد 7 صفحه 50 این عبارت را دارد که وعلم ان المعاد الجسمانیه مما یجب الاعتقاد به و یکفر منکره. ایشون تقریبا یعنی به صراحت بلکه معاد جسمانی را از ضروریات دین میشمارد. در هر صورت در طول تاریخ اسلام یک سلسله اختلافاتی در کیفیت معاد بوده است، ولی قاطبه علمای اسلام خصوصا فقها خصوصا متکلمین معاد جسمانی را معتقد بوده است. ادله کسانی که معتقد به معاد جسمانی هست ظاهر آیات و روایات هست، از جمله آیه شریفه سوره مبارکه نساء آیه 56 کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب ان الله کان عزیزا حکیما، که به صراحت اینجا عذاب ناظر به پوست انسان هست، اون هم همین پوستی که در دنیا در بدن انسان وجود داشت. در نهج البلاغه حضرت امیر علیه السلام در خطبه 183 با صراحت بیشتر می‌فرماید واعلموا انه لیس لهذا الجلد الرقیق صبر علی النار فرحموا نفوسکم فانکم قد جربتموها فی مصائب الدنیا. حضرت به صراحت می‌فرماید که این پوست نازک صبر بر آتش ندارد، پس بر نفس خود رحم بکنید. شما توان خود را، صبر و قدرت خود را در مقابل گرفتارها و مصائب دنیا آزموده اید. عذاب آخرت و آتش آخرت به مراتب شدیدتر از دنیا هست. اگر پوست شما توان تحمل مصائب دنیا را ندارد، چجور میتواند مصائب و دردهای آخرت را تحمل کند؟ در هر صورت نکته اساسی این هست که حضرت امیر علیه السلام عذاب را یا موضوع عذاب را همین پوست دنیوی میداند. این دو تیکه یعنی آیه شریفه و فقره از نهج البلاغه به عنوان مثال محضر شما عرض شد، و الا اگر ما و شما کتابه های مفصل را مراجعه بکنیم، همون بهار الانوار را شما اگر ببینید، الهیات آیت الله سبحانی را اگر ببینید، کتابه های دیگر را اگر اهل تحقیق مراجعه بکنن، به خوبی روشن می شود که آیات زیادی از قرآن کریم و روایات زیادی ناظر به معاد جسمانی هست. پس بعد از اثبات اصل معاد در پاسخ به این سوال که آیا معاد جسمانی هست یا روحانی، آیا دقیقا همین جسم دنیوی هست یا جسم دیگر، پاسخ ما این هست که معاد جسمانی هست. حشر و نشر هم با همین جسم خواهد بود، همین جسم طبیعی دنیوی. بنابراین هم وحدت جسمی ما و شما محفوظ خواهد بود در حد ممکن، وحدت روحی و شخصیتی که 100% محفوظ هست، عذاب و عقاب اخروی همچنانی که ثواب اخروی موضوعش همین شخصیت خواهد بود. امیدوارم که تا حدود مسائل مربوط به معاد خصوصا معاد جسمانی برای عزیزان حل شده باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين